من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والعاقبة للتقوى والصلاة والسلام على رسول الله محمد و علی آله و صحبه اجمعین. بینندگان عزیز و گرامی، بهترین سلام ها و درودها رو پیشکش میکنم به حضور شما بزرگواران که سلام و درود اهل ایمان و سلام و درود بهشتیان در بهشت هست. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. همین سلام فرستادن که پیام صلح و دوستی و صفا و صمیمیت هست، کار بسیار ارزشمندی است که رسول خدا صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین به ترویج اون در جامعه تشویق کردند و فرمودند که اذا لقی احدکم اخاه فلیقل السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بر این اساس این سلام رو که بهترین سلام هست، پیروی از رسول خدا علیه السلام هست، تقدیم میکنم به حضور شما بینندگان عزیز و گرامی در آغاز این برنامه‌ای که همینک پیشکش میشه به حضورتون، برنامه حیات طیبه با هدف نگاهی به آیات قرآن کریم و احادیث نبوی به منظور نگاه کاربردی به دین، دستیابی به زندگی پاک و پاکیزه در سایه ایمان و عمل صالح، که این مستلزم نوع نگاهی است که ما به دین و به زندگی خودمون داریم، که باید نگاه ما به زندگی برخواسته و برآمده از راهنمودهای الهی برای درست زندگی کردن و البته همراه با نگاه کاربردی به آموزه های الهی باشه. ببینیم که الله سبحانه و تعالی در قرآن کریم، الله سبحانه و تعالی در سنت پیامبرش، در سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم چه دستورالعمل‌هایی رو در اختیار ما قرار داده تا بر اساس این دستورالعمل‌ها و بر اساس این راهنمودها و با بکارگیری این دستورات و با اجرای این فرامین در مسیر درست زندگی قرار بگیریم. کلمات رب العالمین، وحی الهی، قرآن کریم صرفاً کلماتی نیست که از سوی الله سبحانه و تعالی توسط جبرئیل بر محمد و رسول الله صلی الله علیه و سلم نازل شده باشه تا اون بزرگوار در نماز بخونن یا به صحابه ابلاغ بکنن که اونها هم در نماز این کلمات رو تکرار بکنن، یا بعد از این که این کلمات الهی، کلام الله، قرآن کریم که کتاب هست، کتاب رب العالمین هست، در اختیار ما قرار میگیره، ما این کلمات رو در مصحف شریف یا از روی مصحف شریف برداریم و بخونیم تمام؟ نه، بلکه این کلمات راهنمودهایی است که جنبه کاربردی داره و همین حقیقت دینداری است که ما کلام رب العالمین رو، راهنمود رب العالمین رو، سنت رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم رو با دیده عملگرایی مورد توجه قرار بدیم، که همین میشه تطبیق و اجرای دستورات الله سبحانه و تعالی. با این هدف قرآن بخونیم، همین حقیقت تلاوت هست. با این هدف سنت رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم رو مورد مطالعه و بازبینی قرار بدیم، آنچنان که به توفیق الله سبحانه و تعالی با همین هدف برنامه حیات طیبه رو تقدیم حضور شما بینندگان عزیز و گرامی میکنیم که نگاهی کاربردی و رویکردی عملگرا به دستورات و فرامین الله سبحانه و تعالی داشته باشیم. وقتی که میگیم اخلاص، چگونه این اخلاص رو به دست بیاریم؟ وقتی که میگیم اخلاق خوب و پسندیده، چگونه آراسته بشیم به اخلاق خوب و پسندیده؟ وقتی که میگیم ایثار رو از خودگذشتگی، بدونیم که ایثار رو از خودگذشتگی چیه و چطور میتونیم آراسته بشیم به ایثار از خودگذشتگی. چه انگیزه ها و تشویق هایی در کتاب خدا و سنت رسول خدا صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین در اختیار ما قرار گرفته که تلاش بکنیم آراسته بشیم به این مکارم و ارزش‌های اخلاقی. در قسمت گذشته برنامه حیات طیبه نگاهی داشتیم به معنا و مفهوم ایثار و از خودگذشتگی و صورت کلی و شکل کلی اون که یک منش اخلاقی خوب و پسندیده است، و صورت‌ها و اشکالی هم در
این معنا و مفهوم میگنجه که اون شکل خوب رو نداره، بلکه در معنا و مفهوم بدیها میگنجه، مثل ترجیح دادن دیگران بر خویشتن در قربات و امور و مسائل و عباداتی که مایه تقرب به الله سبحانه و تعالی است. در این حال نگاهی کوتاه داشتیم، اشاره‌ای داشتیم به آیه 9 سوره مبارکه 8 که معنا و مفهوم ایثار رو به خوبی بیان میکنه. آیه 9 سوره مبارکه 8 در ادامه دیگر آیات قرآن کریم، به خصوص در ادامه آیه 8 سوره مبارکه 8 به بیان صفات و ویژگی های صحابه بزرگوار رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم میپردازه. آیه 8 بیان صفات و ویژگی های مهاجرین هست. آیه 9 صفات و ویژگی های انصار رو یاد میکنه رضوان الله علیهم اجمعین. آیه 10 دسته سوم از گروه مسلمون ها رو برمیشموره که پیرو مهاجرین و انصار هستند و به گفته امام مالک بن انس رضی الله تعالی عنه دیگه دسته چهارمی به نام مسلمان در میان این امت وجود نداره. یعنی امت مسلمان یا مهاجرین هستند تاریخش تموم شده، یا انصار هستند تاریخش تموم شده و از اونها سیرت و روش زندگانی اونها برای ما به عنوان الگو باقی مونده و دسته سوم از مسلمون ها پیروان مهاجرین و انصار هستند. اما در این مجموعه آیات آیه 8، 9 و 10 سوره مبارکه 8 که مسلمون ها رو معرفی میکنه، آیه میانی یعنی آیه 9 بیان صفات و ویژگی های انصار هست. این صفات و ویژگی ها از این جهت بیان میشه که مهاجرین اینها بودند با این اوصاف: ای مسلمان، اگر میخوای در زمره مسلمان ها باشی و در زمره مسلمانان خوب بگنجی، باید رویکرد ایمانی، عملی و اعتقادی و منهجی و شیوه زندگانی تو به شیوه اون بزرگواران باشه. آیه 9 صفت و ویژگی انصار رو بیان میکنه که پیامی باشه برای من و شمای مسلمان و انسانهایی که عقل و خرد خودشون به کار میگیرن برای رسیدن به سعادت و رستگاری، که اگر میخوای به معنای درست و دقیق کلمه مسلمان باشی، باید پیرو مهاجرین و باید پیرو انصار باشی که صفات هر کدوم از این دسته های مسلمان ها در آیه 8 درباره مهاجرین اومده، در آیه 9 درباره انصار اومده. آنچنان که در آیه 10 این معنا و مفهوم رو مورد تاکید قرار میده که دسته سوم مسلمان ها که بعد از اون دیگر مسلمانی نیست، اون کسانی هستند که از مهاجرین و انصار به خوبی پیروی میکنن، که در آیه 100 سوره مبارکه توبه هم این معنا و مفهوم مورد تاکید قرار گرفته: والذین اتبعوهم باحسان، کسانی که از مهاجرین و انصار به خوبی پیروی میکنن. خب شاهد موضوع از این مطلبی که عرض کردم اینه که در آیه 9 سوره مبارکه 8 الله سبحانه و تعالی ایثار و از خودگذشتگی رو یکی از صفات بارز انصار رضوان الله علیهم اجمعین بیان میکنه، که بر اساس آیه 10 که میگه اگر میخوای مسلمان خوبی باشی باید تابع مهاجرین و انصار باشی، در حقیقت این پیام رو به من و شما میده که ای مسلمان، اگر میخوای در دسته مسلمان ها بگنجی و بمونی و مسلمان خوبی باشی، آراسته شو به صفات و ویژگی هایی که در این آیات برای صحابه بیان شده. از جمله این آیات و ویژگی ها درباره صحابه، درباره انصار، آیه 9 سوره مبارکه 8 هست: و یؤثرون علی انفسهم ولو کان بهم خصاصه. دیگران رو، برادران مهاجر خودشون رو بر خویشتن ترجیح میدند در آنچه که خودشون سخت بهش نیاز دارند، در حالی که خودشون سخت نیازمندند با از خودگذشتگی میگذرند و در اعطا و بخشش آنچه که خودشون سخت بهش نیازمندند مهاجرین رو بر خودشون ترجیح میدن. لذا الله سبحانه و تعالی در این آیه به ما این پیام رو میده که برای خوب بودن و برای مسلمان خوب بودن باید از مهاجرین و انصار پیروی کرد و اونها منهج ایمانی اونها
منهج زندگانی اونها، سبک و اسلوب و روش زندگانی اونها در تعامل با الله سبحانه و تعالی، در تعامل با یکدیگر، در تعامل با طبیعت، در تعامل با مخلوقات الله سبحانه و تعالی ملاک، سنجه و معیار درست زندگی کردن هست. وقتی که در بحث ایمان اینگونه باشه، در سایر مسائل که دیگه جای خودش رو داره که ایمان شاملترین موضوع در زندگی ما انسان هاست. آنچنان که الله سبحانه و تعالی در آیه 137 سوره مبارکه بقره همین مطلب رو درباره صحابه یاد می‌فرماید که فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اهْتَدَوْا وَإِنْ تَوَلَّوْا فَإِنَّمَا هُمْ فِي شِقَاقٍ، که اگر دیگر امتها، اگر دیگر نسلها، اگر دیگر انسانها ایمان بیارن به مانند آنچه که شما بهش ایمان آوردید، این شما کیه؟ اصحاب رسول الله صلی الله علیه و سلم. اگر دیگر نسلها و دیگر مردمان ایمان بیارند ای اصحاب محمد به مانند آنچه که شما بهش ایمان آوردید، فقط اهتدوا، در این صورت اونها بر هدایت خواهند بود. یعنی ملاک و معیار و سنجه ارزیابی ایمان منهج ایمانی اصحاب رسول الله صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین هست. آنچنان که شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله به این امتیاز و شاخص بسیار اساسی در رویکرد و منهج ایمانی صحیح بهش تصریح میکنه که وجه تمایز پیروان رسول خدا صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین در راستای دینداری همین هست، وگرنه همه فرق و گروه ها ادعای پیروی از کتاب و سنت رو دارن. در کنار کتاب و سنت که اصل و اساس هست، فهم کتاب و سنت به روش اصحاب رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم، فهم زندگی با الگوبرداری از رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم و البته با الگوبرداری از اصحاب نمونه ایشون که به درستی در مسیر عدالت و مسیر صحیح بودند. در موضوع آراستگی به ارزش‌های اخلاقی هم همین گونه است که الله سبحانه و تعالی در این موضوعات ایمانی، عملی و اخلاقی صحابه رو الگوی ما معرفی میکنه، از جمله در موضوع ایثار و از خودگذشتگی که درباره انصار رضوان الله علیهم اجمعین در آیه 9 سوره مبارکه 8 میفرماید والذین تبوأوا الدار والایمان من قبلهم یحبون من هاجر الیهم. دقت بفرمایید، تک تک این کلمات قرآنی سبحان الله معانی و مفاهیم والا و ارزشمندی رو در خودش داره. والذین تبوأوا الدار، کسانی که سرای ایمان و هجرتگاه و هجرت جای و یا جای هجرت مهاجرین رو تدارک دیده و آماده کرده بودند. یعنی انصار محل هجرت رو پیشاپیش و سرای ایمان رو پیشاپیش برای مهاجرین آماده کرده بودند به دنبال پیمان عقبه اول و دوم و اتفاقاتی که در سیرت رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم سیرت نگاران ذکر کردند و ثبت کردند و به نگارش در آوردند. و ایمان که اینها در این زمینه با اون نهادینه شدن ایمان از پیش استعداد و آمادگی این رویکرد رو داشتند، اما صفت و ویژگی اونها رو، یعنی صفت و ویژگی انصار رو با این چنین عملکرد واضح و روشنی که در سیرت ذکر شده این گونه برمیشمره که از این صفت و ویژگی برخوردارند. یحبون من هاجر الیهم، دوستدار کسانی هستند که به سوی اینها هجرت کردند. این که میفهمد یحبون، دوست میدارند، من هاجر الیهم، کسی رو که به سوی اونها هجرت کرده. مهاجرین از مکه، رسول خدا صلی الله علیه و سلم و دیگر مهاجران با وعده نصرت و یاری انصار سرزمین خودشون رها کردند، مکه رو رها کردند، به یثرب هجرت کردند که مدینه النبی نام گرفت. یحبون من هاجر الیهم. سبحان الله، هجرت صحابه، هجرت رسول خدا صلی الله علیه و سلم به سوی الله بود، به خاطر الله بود، برای حفظ دینشون بود. اما الله سبحانه و تعالی درباره انصار میفرماید یحبون من هاجر الیهم، دوست می‌دارند انصار دوست دارند مهاجرینی را که به سوی اینها هجرت کردند. چرا؟ چون انصار در نصرت مهاجرین روی کردی ربانی و خدایی داشتند و هجرت مهاجرین رو که به سوی الله بود، الله سبحانه و تعالی تحت عنوان هجرت مهاجرین به سوی انصار یاد میکنه که هم جنبه حسی
و تجربی و تاریخی این واقعه جالب توجه هست و مهمه و هم جنبه معنوی اون که بیان میکنه انصار آراسته به صفاتی بودند که اونها رو ربانی کرده بود، بندگان خوب الله سبحانه و تعالی قرار داده بود که از جمله این صفات و ویژگی ها این بود که ولا یجدون فی صدورهم حاجة مما اوتوا. در دلهای این انصار ایثارگر هیچ گونه طمع و چشم داشتی در وجود اونها نمیبینی، احساس نیازی نمیبینی از آنچه که مهاجرین ازش برخوردار هستند یا از آنچه که کلاً بهانه‌ای باشه برای اینکه طمعی داشته باشند در اینکه این رفتار خوب و پسندیده و این همه ایثار رو از خودشون نشون بدن. تماماً خالصانه و مخلصانه ایثار میکنن، از خودشون میگذرند و با از خودگذشتگی در ادامه این میاد با مهاجرین تعامل میکنن و یؤثرون علی انفسهم ولو کان بهم خصاصه. مهاجرین رو، دیگران رو بر خودشون ترجیح میدن ولو کان بهم خصاصه، هرچند که سخت نیازمند باشند به آنچه که دارن درباره اون موضوع، درباره اون مال، درباره اون نیاز، دیگران رو، مهاجرین رو بر خودشون ترجیح میدن. این یعنی ایثار. و از این روز که الله سبحانه و تعالی میفرماید و من یوق شح نفسه فاولئک هم المفلحون. کسی که از حرص و آز درونی خودش در امان بمونه، همچون انصار که حرص و آز رو کنار گذاشتند، هیچ طمع و چشم داشتی در انجام این خوبی ها از جمله ایثار دیگران بر خویشتن نداشتند، چون این کسانی رستگاران هستند. الله خبر میده که انصار رستگارند. در آیه قبلی خبر میده که مهاجرین صادقند، از صداقت درونی اونها و از درستی اعمال ظاهری اونها خبر میده. این مطلب بیانگر این موضوع اساسی است که خوب زندگی کردن مستلزم الگوبرداری از الگوهای راستین هست که بعد از رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم صحابه که پیرو راستین اون بزرگوار بودن در این زمینه به نص قرآن، بنابر صدها و هزاران واقعه تاریخی مسجل و ثبت شده و بنابر نصوص قرآنی، بنابر قطعیات تاریخی، الگو در این زمینه بعد از رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم صحابه رضوان الله علیهم اجمعین هستند به عنوان نسل قرآنی و نبوی بی‌نظیری که با پیروی از قرآن و سنت راه و روش درست رو به ما نشون دادند. و نکته پایانی این که و من یوق شح نفسی فاولئک هم المفلحون، برای اینکه خوب باشیم باید آراسته باشیم به این صفات خوب و پسندیده. چی؟ ایثار از خودگذشتگی. و من یوق شح نفسه، در عین حال باید بدور باشیم از صفات زشت و ناپسند، مثل حرص و آز در برابر طمع و چشم داشت و مثل حرص و آز در برابر طمع نداشتن و چشم نداشتن به آنچه که دیگران دارند، بلکه در برابر ایثار و از خودگذشته، یعنی آراسته شدن به خوبی ها و پرهیز از بدی ها که مستلزم این هست که ما بگیم که در راستای آراسته شدن به خوبی ها گام برداشتیم. این توفیق رو برای خودم و شما از الله سبحانه و تعالی خواهانم. و آخر دعوانا الحمد لله رب العالمین و صلی الله علی محمد و علی آله و صحبه اجمعین.